رامزدا من هم جشن اسفنگان، جشن روز دوشیزه، روز مادر، روز زن، طبیعت، زمین رو به یکایک شما شاد باش میگم. در چنین روزی در ایران کهن جشن‌های بسیار با ارزش برگزار می‌شد. این جشن برمیگرده به حدود 4000 سال پیش. ما می‌بینیم در کتاب‌هایی مانند دینکر که از مادر بزرگ اشوزرتشت نام میبره و همچنین از مادر زرتشت اشوزرتشت نام میبره و این روز رو بسیار ارزشمند میدونستن. ما زرتشتیان در چنین روزی برای مادر، دختر و همسر خود کادو میگرفتیم و در طول سال چون میدونیم طبق پیام دینیمون و میبینیم حتی اشوزرتشت از دختر خودش پروچیستا در گاتا هات 53 نام میبره که با آزادی اندیشه شخصی رو برای همسری خودش انتخاب بکنه پروچیستا. و میدونیم بسیار ارزشمند هست روزی که روز دختر، روز زن، روز نمان و پتنی نامگذاری شده و این روز بعدها روز مردگیران یا مژدگیران و روز برزیگران هم نامگذاری میشه و این سنت و فرهنگ در دل ایران وجود داشته و همیشه در جشن اسفنگان در چنین روزی 29 بهمن که روز ماه و خود ماه با هم برابر می شده جشن می گرفتن و می دونیم که در ماه زرتشتی 30 روز و روز پنجم روز سپندارمز یا روز اسفند وقتی که با نام ماه برابر می شده جشن برگزار می شده و هر دینی برای خودش برای مادر بسیار ارزش قائل هستش و هر دینی روزی رو مشخص کرده که بر یکایک پیروان آن دین لازم و شایسته است که روز مادر رو بسیار احترام بگذارن و جشن بگیرن و به خاطر همین هست که فری که اون مادر فرزندی رو در دل خودش داشته، فری رو که داده به زندگی و اون بسیار ارزشمند هست. یکایک ما در دل مادر پرورش یافتیم، همونطور که نام امروز نام زن و زمین هم نامگذاری شده در ایران کهن. میدونیم همونطور که زمین در دل خودش درختان، گیاهانی رو پرورش میده و بسیار باروری رو داره، مادر هم همین نقش رو داره، پرورش داده، ما رو به دنیا آورده. یکایک فرزندانی که از دل مادر اومدن با مادر بزرگ شدن. حال اونهایی هم که مادر نداشتن ولی مهر مادری و اون پدر یا کسی که بزرگشون کرده اون فر رو بهشون دادن و امیدوارم که در چنین روزی همیشه دلخوشی و پایندگی باشه، مخصوصا برای پادشاه زنها، چون میدونیم طبق فرهنگ و سنت ایران زمین و دین زرتشتی اون همسر که همسری هستش ازدواج کرده باشه ثبت سند به نام پادشاه زن هستش. من شاد باش میگم به یکایک دختران، دوشیزگان، بانوان، مادران و همسران گرامی بینندگان. امیدوارم که شاد باشید، تندرست و دلخوش و پاینده باشید. زندگیتون به کام باشید. سپاس.